سلام، من آریا هستم و به ویدیو جدید دیگه خوش اومدین. اولین قطعه‌ای که نیاز داریم دو تا ترانزیستور 13209 که میتونید از داخل بردهای لامپ‌های کم مصرف پیدا کنید. قطعه بعدی که نیاز داریم یه دونه هیت سینگ. فقط در همین ابتدا خیلی خوشحال میشم حتما اگر سابسکرایب نکردین سابسکرایب بزنین و زنگوله رو بزنین، چون زنگوله خیلی مهمه و اولین ویدیویی که بیاد برای شما پیامش میاد و میتونین حمایت کنین از کانال ما. پس همین الان دکمه ترانزیستورها رو به هم لین میکنم. یه جوری ترانزیستور ما موازی میشن و به جای دو تا ترانزیستور یه ترانزیستور داریم که در ادامه میبینیم.